قیمتاشو هم از 1,500 تا بالا. چادر حالا چادر این موقعیت می‌بودن ولی چند که هوا سرد و گیرت میاد. باید به فکر یه خونه‌ای توی یه خونه‌ای بخری. نه گیرت میاد. وضعیت خراب ساختمون گیر میاد. قیمت ملک بالای ساخت‌وساز نیست. صابونیل هم اگه همگیرت بیاد 400-500 میلیون رند با 4-5 اجاره به این دیگه همگیرت بیاد باید ساختمون نیست. یعنی بودون توگیر مسکنه رو بخاطر مردم خیلی وضعیت خرابه، قیمت بالاه، قیمت ها خیلی بالاه. حالا زمینی که داخل سکوت داخل کردی مثلا با اون سر کروانه چی بسید زمین همجور بیاد دو 4 تومن بالاه، 4 میلیارد دلار. میگی من نقل بعد ارزشترین قیمت یک 500 ارزشترین قیمتش همین مسکن میره. ارزونه یعنی 1,500 ارزون. جونش یه 10 تومن و 20 تومن و 15 تومن و 12 تومن. باش پرچه نظام خدا در خدمت قربون عزیز خداحافظ. خداحافظ.
میرم خونه خالی نه آره برنسی پل شیرونیه پل شیرونیه؟ ها شیرینی فروشی؟ نه بابا پل شیرونیه یعنی منطقه او طرفه منطقه این طرف؟ چقدر گرم هوا هوای بیسی نیست اوبسونوسی باشه عزیزم هدای بریم داخل مغازه اوبسونوس اویزا مقاله خیلی مقاله میره بابا یه دم داخلی خیابان بیرون روز من گفت ایلا ساختمون داستان نمیشه خواهم داشت بابا موردهایی که چند وقت پیش شده دارم تو اجاره نداره دقیقا با شرایط شما نه چیزی نداره حد بند بالایی 400 میلیون 300 میلیون شرایط شما فعلا نداره فعلا با شرایط شما ساختمان ندارم یعنی شهر داشتم خاطر شهردار دیالوگی نزدیک مدارسه کلا ساختمان تکمیل ما هر کاره اینه یعنی بدترین مورد ساختمان رو دنبال کنیم شما بایستی زودتر هم موقع که قبلانوی اقدام میکنید در این موقع اینه و که به فراهم نمید یعنی الان کلا داریم سجاره بعد زمینی که داخل هر ساخت و ساز هر آنسی که این سری ساده کنیدم از اون قیمت هم مقدار پایین‌رو هم در هر چه قیمت مثلا 100 میلیون تا 200 میلیون بارو مثلا 100 میلیون تا 200 های گیرت میاد نمیشه 100 میلیون نزدیک 4 متر زمین که شما باشید 200 حاشیه ها باید قیمت گیرت میاد یا حاشیه شهر یعنی این مسکنه ارزان‌ترین جاش بوده مسکنه رو خاطر مردم ساخته بگیرم مثلا ساخته ناشته بعدش هم اجاریه یا اجاره ناشته دیگه خیلی ترین هم 1 میلیارد و 500 میلیارد بله قیمت بالایی صحبت شما که ما چند وقت پیشه الان هم مسکن ایران خیلی گرون باید در توان یک تا این رو بالا بشیم باید کنیم که
شما داری اصلا فکر نکنم داخل روستان گیرت بیاد. همین سرداری اسمی نداره. روستان داخل روستاها گیرت میاد. مناسب شهر. داخل روستا هم چند جا خودشی اصلا خونه‌خواری نام روستاست. روستا هر جا ساختی خوش ساخته. این را داخل کرد کسی که سرمایه‌گذاری که مثلا ساختن کرایه چی. داخل روستا هم خوشه دیگه. ما که نداریم شهرمند. دست در نکنیم. سلام علیکم. حالا هر موردی داشتید دانسید زنگ بزنید. دست در نکنیم. مهندس با خود قسمت کنید درست سمت راست. یا برای یا بوس تا آخر راه برای بعد زمین سند و پرانه ایچی همه چیز داره ها. جاده داره اینا بعد این زمین چند متره؟ 240 متر ساخته بوده انجام دهید. حالا ما بخندی بعد اول اتاق ترتیبش کنیم فعلا یه جایی یا سرپناه چی داشته بود بعد بتونیم به مرور زمان بسازیم کنیم. قیمت چقدری داره استوریه؟ قیمت 6 میلیارده ولی چون که پیل نیاز دارم حتی اکرام قیمت هم داره. مثلا چقدر قیمت آخرش دراست؟ شاید 700 اینم نمی‌دونم. میگم ایرت بازم بیرون شهر قیمت کم پایین‌تر. خب باش الان بریم پیشمونه کنیم نیست. آقا تو پس سوی عقب میشه بیا زیرت خوبشی عزیزم. بیا بابایی یه بار کنم عزیزم.
بازم شروع کردی آن روی 10 بار یه نگوی بابا با یه مشاورنده ما یه چند تا واد داریم با بریم حاج آباد در بعد از زیاد خوب میشه با بریم حاج آباد سه تا واد حاج آباد چند حاج آباد چند چقدر میدونی؟ توانستان چقدر؟ ولی فعلا نیست ولی همسر در فقط سعی کنیم سوزی یا چون ما اشایی داخل بعد من داخل روزنا خانه از سایه اونه درست شد حالا دولت اومد با بونه که حالا یا منابع طبیعی یا داد کشاورزیت اومد کامل خراب شد حالا سنتنان یا سنتنان گاهی هزار دینار ما این رو حاج چیزون حاج آباد عبدالعی معنی از 250 300 شروع بود تا 400 ساله کرایه هم از 5 ساله از 5 میلیون تا 10 باش حالا وقت بودی برای برای سه تا واد آواز همه خیابونو برن؟ مستقیم برنشون یه چند تا مشاورندوچی بیوز چیزی هم خیلی پرسی کن ولی دیگه چون مبالمت ارزون ترین جایی یعنی کمتر از این نیست چقدر مشاورم به چه زیاده و بیرون این منطقیت یعنی من همین پنجامه 10 تا مشاورم به چی زیره آدم مستقیم هم هر جا به خود بود مستقیم برای کوچه هم را داخل سمت چپ را داخل همین کوچه؟ همین کوچه این زاده کوچه شما کلن کوچه نه یه کوچه به خاطر همین کوچه یکم یعنی قیمت رو به خاطر کوچه چونه؟ قیمت به خاطر کوچه ورنه رو همین خاطر گم میره ارزون ترین جای به خاطر همین کوچه بعد مغازه چی درست حسابی هم ناره که نه یه دیگر روزمره به تایی تهیه کنی وسیله باب رفت خیابون داخل یعنی باید برای داخلش کرد بله وسیله بخیر بتونی در حد مثلا کوچیک که داره دیگه تا مغازه میرس سوپرمارکت داخل روستایل هم هست ولی چی وسیله بده بخیر باب رفت داخل شهر فروشگاه شد این واحد هم دوری 80 متره 180 میلیون رنشه با برجی 5 میلیون یه اتاق خواب داره یه حالی داره آشپزخونه یه اتاق یه اتاق سادت هم باید ساده 4 در 5 چونش 5 میشه 4 بعد طبعی وسیله‌اش داخل شن این وسیله مال مستاجر قبلی بود من همین اون رو تا صبح جمع شد بیرونش بعد
کابینت و iskeletten nada. کابینت. Avcılarken ovası gelen markatının ya. Mal gel kol mal kol. Yani avcılarken o sink falan markatının. لازم هم داره همون دستشوییه همون دستشوییش هم سرات با هم میشه. آب دستشوییش میشن. یه چقدریه هزار و رنش؟ یو 180 من رنجه. اجارهش هم برجی 5 هر ماه. خیلی زیاده. من خیلی مرسی این منطقه زیاده. همه منطقه. آب دستشوییش بعد غیر از این مورد دیگه هم دیدیم؟ ها دیدیم چند تا شد. حالا اون مورد نه هم ببینیم خوش باشه. یه وادم همین نزدیکه. و مبله و بدن هم باشه. خب داخل همین کوچه یه واحدم داریم خود کامله که نه فرش و مبله بود. یعنی ها مبله ها. مبله که. با یه همون رنگ دستشویی نه ایسه همش کن. نه نیاز نیست چند. بره. آره. سیچ پله داره ها الان فقط سیرتین بابا دیگه ساختمونش خوبی عزیزم طبقه سلام ها آسانسور نداره آسانسور نه. خیلی پله داره بس یه دفعه سخت سیشو بخوام یادیم واحدش قشنگه لوکسه. نردت هم نهاره پاس نه ریزنی من خصوصی ندیده. بداخل. بفهم بیرون. هم داخل خب. یه هم این واحدیه. خب یه هم این واحد چیده بود تکمیلی یه با همه چی کرای داری بود اینو و یعنی کامل مبله یا کامل مبله و یه هم رنش ایدراییه 400 میم بله کرایش هم ماهی 8. 408 خیلی زیاد سیما چه داری و یا یه حال داره آشپزخونه یه هم آشپزخونه یه هم اتاق خواب کسی داشت. بابا یه اتاق خواب دوست داری سی خورد؟ ها؟ یه هم ایوونش هم این طرف ایوون داره. بعد یه نبخیم ازارتین کمتره می بود؟ کمتر نه اینو ترش گفتم سی. یعنی قیمت آخرشه قیمت آخر شد با یه خود سیما خیلی سنگینی دارم در مورد ای دوشنیم؟ همینجوری میگم همین رو برو میاد. یه دونه ده؟ برای نبینیم؟ آقا بابا این تاکوی یه بیشتر دوست داشتی؟ ها؟ ها چه؟ بتانم بابا قبلا بوی یکی نه گرم مناسب نی؟ بنا قیمت زیاده انده ساختمون خوییه یا همه چی داره ترن یه مستقل همون دستشویش هم این طرف خوبه فقط همون دستشویش این قسمت ها همون دستشویش هم این قسمت قیمت سیما یکم زیاده قیمتش زیاد یه دفعه هست. دوستش نبودی؟ چون بچه کوچیش هم دارم نرده نهار هم خیلی خطرناک است. نه میتونی بزنیم مشکل نداره شلوم دست. یا همون دستشویش هم خب بریم اون مورد هم ببینیم یا اون چی؟ بریم ببینیم. آقا دست رو
نیست. انگار فرش کرده یه هم فرشگرده ای و یه هم مستجر داره باید برم. تمام که بود 2 روز دیگه میشه. داخل ببینید چند تا اتاق داخل شد. یه هاشه یه دم داری یه هاشه صرف هم یه اتاق نشینی داره بشینی دارش. اینا خیلی بزرگه. یه بزرگتر یه اتاق هم داره بود طرف همون درشوری آشپز یا بشم قدیمیه نوسازه. بعد آشپزخونه‌اش امکانات داره؟ یه آشپزخونه چه سریعش کن یه هم کابینت چین ها این هم بدون سرویس درست؟ درست یعنی فقط آب جر کن نه خوب آبجرکن داره یه قدیمی آب جر کن دیواری و فقط سینک خب برای اتاقات هست بعد اگه اجرکن خطرناک نی یا حتما چرا یا مثلا یا آدم بزرگ بارشون شده با سش بود حالا چون بچه کوچیلا بین نکنم بتونم این زندگی کنم اجرکن خطرناک یعنی صاحبش قبول نکنه اجرکنش عوض کنه اینو باید باشم آهنگی نه فکر نکنم چون من قبلی که بودم سرش مصدر بندم بینیتم پایی شود توی نه حالا تا باقی اتاقات کسی کنیم دیدیم مناسب حالا یه نیمو یک کارش کنیم یا گرکنه مثلا آمد بزرگ روشن کنن با واسنم تا خاموش شد خب یه هم همون شه خیلی هم تاریک و خطرناک درست بعد اتاق چند تا داره؟ اتاق یه چگیری داشت یه نشیمنی اون طرف داشت یه هم یه اتاقه هم گلخونش یه هم گلخونه او هر چه بی؟ بران یه فرشی داره نیبا فرش دستباب بعد گاز. تحتر ایس باسم سودیم نرده عدینش اینگاه خیلی ده کار داره پس توی یا نه وضعیتش همیشه رو باید بارش کنم منش به نیسان برنش یعنی خراب نی بود؟ خراب نیبود یه ابریشمی دست باف و اینه فرش دستباب فرش دست خیلی هم عالی خب خب همین سه مورد بیشتر نوشتین شما درست؟ بعد یه نگو چقدر یادم رفت یه نه هم برجی یه هم اتاق پذیرایش اتاق بیا بابا خیلی نیه اتاق توصیهش بکن یه نگو 300 با 6 300 میلیون رن های 6 اتاقش و بزرگی خوب بزرگن جا دارن ولی من این منطقه زاده خوچی و با این شرایط زودن یه همیه نکنن همه جا حاجبات کنن هنچ بعد این دیواریدش هم کنن جتی ریزن نمدانه پرزاده و او ساختمون به اون لوکسی و تمیزی 400 من 300 من جریان ایسن خب ها این بی طبقه 3 بعدش متراژش کم بی داخل ساختمونش اتاق شیش هم کوچیک‌تر بینی الان 3 تا اتاق داره و یه اتاق داشت کلا یه حال داشت یه اتاق یعنی یه حال داره 3 تا اتاق این خیلی قدیمی هم حالی یه اتاق هم داره اون طرف ها حیات ناره یه الان حیات داره یعنی 50 متر حیات داره یه اتاق هم داره نه ما خب اینا خیلی سیم بزرگه من نهایتش بتونم 2 تا پرش پهن کنم این همه بعد چون داخل اینو نوری یه چیز زورترش در حد 40 متر 60 متر باید بکرد من راستی 3 کیلومتر بیانه در حال حاضر نوری نه؟ در حال حاضر خب باش
برای امتنه برسونم در مشاهم دوشی تا برگو؟ ما برای ما یه اتاقا داشت اگه خسته اشکی نه یه خیلی بزرگ بعدش هم این نسبت به این آبجلکنش خطرناکی بخواه عوضش نیکنه هم خیلی خطرناک هم زیاد بزرگ سیما هزینهش هم خیلی بالایی یه حیات هم داره یا به خاطر حیاتش جلوتره همکف هست و طبقه سه مبله خود 400 اون دسته یا او واحد کو هم طبقه سه بی چیه چم لوکس بی به خاطر یه قیمتش کم یعنی یه حیاتش الان حیاتش مسئول 50 متر حیات داره دشوی هم داره به خاطر حیات و همکفیانش جلو در حال خوب میکنی؟ در حال باید مستجر بیاد تا نمیاد خوش آمد تعم خود شد من بعد یه تا چه اجاره داری رو؟ یعنی تموم امروز صبح مثل چی با هم تموم این هم باید تخته هم باید بابا جونم بابا ایتی کنی من راننده ای که ایتی کنم مهندس در غیر از این محله یعنی گیری ارزون قیمت ترین ساختمونه هم این محله نه؟ مثلا بردم اولی که بردم دادن ارزون ترینش رو بی دومی یکم لوکس بی جنون بی ولی سومی هم تقریبا قیمتش متوسطی اولی که یعنی قبلی این شهرستان ارزون ترین منطقه شه این حاجی آبادی وا می حاج آباد ولی این داخل شهر خدا نی داخل شهر مثلا خبر داخل شهر مثلا حدود 2 میلیارد تا 1.5 رندی رند خالی نه؟ اون رند خالی اون داخل شهر اصلا مبله نیست خالیه بلش یکم جادی هم خرابه این کوچیک هم افتضاحه آزادی خیلی داده بود نه من آدم مشاورم نمیشه درم بوده همین یه ویدیو درسته؟ بله باش پر شما رو مداری اگه مورد مناسب تری چی جیرو وردی زنگمون بزنیم باش دست در نکنه خدا حافظ قیمت گرم 154 100 با
خطه دنیز با دوله من همه امضا یه قسمت داری امضای شریع هست همه جا داری برای آپارتمانی اسکولی همجب دو سه فقط کلالا سکت سال دارم تنظار همجا با یعنی همکر همجب تقریبا 200 تومن با دو اگه زود کرده تازه میزنش زیاده ما فعلا در دوران 3 ماه اشاره این مترو زندگی کردیم قیمتش بالاه قیمتش کدام بالاه داخل روستای ساخت